اگه بارون لاوا بیاد تو سرتون میتونید از این کامند استفاده کنید که الان قراره تو این ویدیو کلا براتون توضیح بدم. ببینید الان من اینو بزنم، ببینید کلی لاوا میاد بالا سرم. که شما دارید یاق خدا بره. ببینید تقریبا تا یه نیم ساعتی یه لاوا میاد تو سرتون اگه میخواید مثلا اینو ببینید. آره الان بذارید بیایم بهتون آموزشاشو بگم. اول شما به یه دونه کامند نیاز دارید که به دستورشو من همین الان اینجا رو صفحه می‌نویسم یا کلا داخل کپشن ویدیو هست. شما بعد از اینکه کامند رو گذاشتید، حالا هر جا که گذاشتید، اول یک کدو که من الان قرار تو کپشن براتون بنویسم یا همینجا الان قرار روی اسکرین بیادم بهتون نشون میدم. ببینید وقتی کدو پیست کردید اینجا اینو رو ریپیت میذارید و الان رجستر نیست یا آلویز اکتیو هم میتونید بذارید که اگه آلویز اکتیو باشه همیشه روشنه دیگه باید بخونید و اگه رجستر باشه ما یه لول باتون چیزی گذاشتید روشن میشه. وقتی ریپیت رو زدید و کانتینیو که زدید این رنگش بعد از اینکه آبی شد لول رو میذارید و بعد اینکه بزنید دکمه‌شو به این صورت آره لاوا میاد روی کلتون. آره بذارید تا یه دکمه خاموش کنم. آره خب فقط به همین صورت بود، خیلی هم ساده و خیلی هم چی بود که اگه مثلا میخواید و اگه آموزش دیگه هم مثلا مثل این میخواید حالا بذارید بهتون بگم هنوزم چرت و پرت دیگه هم هست. ببینید الان من بعد این کد رو به اینجا زدم، اینجا ماینکرافت مثلا رفت پایین گذاشتم کریپر هد یا اصلا هر چیزی هر بلاکی که خودتون بخواید و اینا. اگه من به این صورت اینا رو روشن کردم مثلا بالا هدم و این کریپر هد اسپان میشه بعدی که بشه و این داخل تمام نسخه جاوا بدروید کار میکنه. اگه دیگه میخواید از این مدل ویدیو براتون بذارم حتما بهم بگید. فعلا